عن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اولا همه شما برادرانی که از راههای دور و از راههای نزدیکی که برای ادا کردن نماز جمعه به خانه از خانه های خدا که قدم تشریف کردین، خداوند در هر یک قدم های شما حسنات بنویسد و در هر یک قدم شما خدای مهربان گناه های شما را کوره بسازد. و خداوند یک جایه باز دعا میکنیم از جمعه تا جمعه کفارت گناه بنده می شود. خدای مهربان یک قطار گناه هایی که از ما سر زد به حرمت این روز جمعه، سردار روزهای هفته، خدایا همگیش را مغفرت بسازی. و این بندگانی که در خاندان تو نشسته هستند، خدایا طاعت و عبادت هاشون را به درگاهت مقبول بسازی. خدایا دلهای ما را از نفاق، از کینه، از حسد خالی بسازی. خدایا زبانهای ما را از دروغ، از بهتان خالی بسازی. چشمهای ما را پروردگارا از نظر کردن به سوی حرام کرده های تو پروردگارا نگه بداری. و راه راست، راه قرآن، راه اسلام را بر ما و فرزندهای ما پروردگارا نصیب و روزی بسازی. اللهم اعین علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک برحمتک یا ارحم الراحمین. جمعه گذشته یک قطار سوال یکی بر ما آمده بود، الحمدلله که جوابهای آنها را موافق آن چیزی که در کتاب آمده است جواب گردانیدیم. و یک جمعه پیشش درباره اثبات عذاب قبر ما و شما یک موضوع داشتیم که الحمدلله فهمیدیم از چندین سوره های قرآن مثل سوره طه، مثل سوره طور، مثل سوره سجده، مثل سوره توبه، مثل سوره ابراهیم که از هر کدام این آیت برای اثبات عذاب قبر گفته شده بود به سمع شما رسانیدیم. امروز هم که باشد انشاءالله باز یک چند حدیث صحیح که در باب اثبات عذاب قبر هست، یعنی این است که عذاب قبر حق است، از روی حدیث های رسول اکرم به گوش شما میرسانیم. و خداوند اگر وقت رو بر ما و شما باز موفق بسازد آن چیزی که در داخل قبر بر بنده گفته می شود اون رو هم انشاءالله به شما حکایت میکنیم. اولا میخواهم یک پیشگفتار در باب حدیثی از پیغمبر خدا و شما صحبت بکنم. دوست می‌دارم که هر یک صحبتی که آغاز شود اولش از حدیث‌های صحیح پیغمبر خدا شود تا که همان موضوعی که ما و شما داریم، همان موضوع ما و شما پر برکات، همان موضوع ما و شما پر نور شود. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، پیغمبر خدا فرمودند که ابو هریره این حدیث روایت میکند، به ما و شما پیغمبر خدا گوشزد کرده گفتند الا ادلکم علی ما یمحو الله به الخطایا و یرفع به درجات. پیغمبر خدا فرمودند ای امتان من، ای پیروان من، آیا بر شما خبر بدهم از سه عملی که اگر شما بر این سه عمل چنگ بزنید مکافات او چی هست؟ در دوام رسول الله گفتند اول سه عمل بر ما و شما آشنا میکند، اسباغ الوضوء علی المکاره
و کثرت الخطا الى المسجد و انتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط فذلكم الرباط فذلكم الرباط. پیغمبر خدا گفتند این سه عملی که سه بار در آخر رسول اکرم رباط گفتند فذلكم الرباط فذلكم الرباط فذلكم الرباط. اگر کدام از امت من همین سه عمل با دل و جان قبول بسازد و در حیات خودش تطبیق بکند، یعنی عملی بسازد، اون شخص همان شخص همچنان است که در راه خدا جهاد کرده باشد. بین در دست یراق نه، در میدان جنگ نه، بلکه بیرون از میدان جنگ این سه عمل اگر شما انجام بدهین، مثل که جهاد در راه خدا کردین، مثل همون ثواب میگیرین. این جهاد، وقتی ما جهاد میگیم شما فراموش نکنین جهاد اندازه دارد، ثواب که دیگر این حد کنار ندارد. این قرآن بیان میکند جهاد در کدام حالتی که دشمن بالای ما و شما البته هجوم میکند، برای حمایه خودمان، برای حمایه قرآنمان، برای حمایه اسلاممان جهاد در گردن همه ما و شما فرض میگردد. و این هر کسی که میگوید پیغمبر از دنیا میگذرد، مجاهد میگذرد، جهاد در راه خدا کردگی میگذرد، برای او انسان در جنت مکان معین نیست، هر جا که میخواهد سیر کردن بگیرد. جنت در اجازت اوست. این سه عمل مثل همون است که اگر شما با این سه عمل چنگ بزنید، مثل مجاهد در راه خدا هستید. گوش میاندازیم پیغمبر خدا کدام عملها را گفتند. اسباغ الوضوء علی المکاره، یکم گفتند پیوسته با طهارت باشید. نه آنقدر کار مشکل است، پیوسته با طهارت باشید. خواه وقتی نماز است، خواه بیرونی نماز است، این شرط کرده نشده است، بلکه شما باید که صاحب طهارت باشید. یکم عملی که همچون جهاد در راه خداست همین بود است. پیغمبر خدا میگوید در حدیث های مبارک الملائکه یستغفرون علی الانسان ما دام علی الوضوء. ملائکه های خدا بر مردمی که پیوسته به طهارت هستند در نزد خدا طلب مغفرت میکردند. ملائکه های خدا که عدد ندارند، همه اونها دعا کننده در حق کی هستند؟ در حق همون انسانی که پیوسته با طهارت است. حضرت عثمان ابن عوفان رضی الله عنه داماد پیغمبر خدا، دو دختر رسول اکرم در دستش بود. وقتی که هر دو اینها از دنیا گذشتند، رسول اکرم آمد نگاه کرد که عثمان بسیار غمگین است، گریه دارد. برای آن گریه دارد که تا امروز داماد پیغمبر بودم، چی خوب میشید که من از دنیا میگذشتم در صورتی که داماد پیغمبر. امروز خویشی ما بین پیغمبر و بین من تمام شد. در همین حالت گریه بود. رسول اکرم که عثمان از دوست می‌داشت، گو عثمان به خدا قسم دختری سیم ندارم و الا همونشم در نکاح تو تزویج میکردم، همونشم در نکاح تو داخل میکردم. اینقدر عثمان از دوست می‌داشت. همین عثمان میگوید که از پیغمبر خدا شنیدم که رسول اکرم گفته است من توضع فاحسن الوضوء، کدام شخصی که طهارت میکند در بهترین صورت طهارت میکند، یعنی طهارت سراسیمه‌وار نه، طهارتی که بعض موضع قاق است، بعض موضع تر است، همچنان موضع نه، همچنان طهارت نه، بلکه طهارت میکند که هر یک اعضا را سه بار میشوید، بسم الله الرحمن الرحیم در هر یک شستن اعضا میگوید. اگر همچنان انجام بدهد خرجت خطایاه من تحت جسده حتی تخرج من تحت اظفاره. پیغمبر خدا چی گفته بود است؟
وقتی که اگر بنده ای که با بهترین صورت طهارت میکند، تمام خطاهایی که او در جسدش همه انسان دارد، بریختن آب طهارت همه خطاهاش هم از وجودش میریخته است. حتی پیغمبر خدا چی گفتن؟ حتی تخرج من اسفاره، من تحت اسفاره، حتی خارج می شود گناههای همون شخص از زیر ناخونهاش میریزد. اگر در زیر ناخون هم خطا باشد، گناه باشد، خداوند با فضل طهارت چکار میکند؟ خطاها را از زیر ناخون هم دور میسازد. حتی حدیث ابو هریره روایت میکند که رسول اکرم گفته بود است: ان امتی یدعون یوم القیامت غرا محجلین. پیغمبر خدا را وقت سوال کردند رسول اکرم در قیامت تمام مردم از قبر بیرون میشوند، دیگر چقدر انسان در روی زمین بیرون میشود؟ آیا امتهای خود از کجا میشناسی؟ رسول الله چی گفتند؟ گفتند امتان من در روز قیامت غرا محجلین من آثار الوضوء. پیغمبر گفت که اگر در بین یک گله اسب که همه اسب ها اگر سیاه باشند و در بین اونها یک اسب باشد که پیشانش قشقه باشد، پایهای او سفید باشد، آیا همون اسب نمایان می شود در بین گله؟ گفتم بله، گله در نمایان می شود اگر یک اسب باشد. گفت پیغمبر روز قیامت خداوند امتان مرا از حساب یمین آب طهارتی که در دستهاشان، در رویهاشان، در پایهاشان میریختند، اینها مثل همون اسب علوالی نورانی میشوند. همین اعضاهای ما و شما درخشان میشید است، سفید میشید است، تا که رسول اکرم با آسانی میشناخت است که همین امت من است. همه این از خاطر چی است؟ از خاطر همین طهارتی که ما و شما داریم. از این خاطر یکم عملی که این همچون جهاد در راه خداست، این با طهارت گشتن است. من نام علی الوضوء کان فراشه مسجد و نومه الصلاة و نفسه تسبیح حتی یصبح. هر کسی که اگر با طهارت خواب میکند، یعنی شب طهارت میکند و خواب میکند، به منزله چی هست؟ به منزله این است که همان جایگاهی که همون انسان خواب است حکم مسجد دارد. اگر 3 ساعت است، 4 ساعت است، 5 ساعتی که بنده خواب میکند حکم نماز دارد. هر نفسی که بنده در اون شب میکشد این حکم تسبیح دارد. کسی که اگر با طهارت شب خواب میکند. دویم چیزی که پیغمبر خدا گفتن جهاد در راه خداست، این چی هست؟ کثرت الخطا الی المسجد. دویم عملی که جهاد در راه خدا هست، این قدم بسیار به سوی مسجد است. کسی که از راه دور و مسجد در یک خیلی مسافه دور واقع هست، ولی این بنده خسته نمی شود، این بنده مانده نمی شود، این بنده دلگیر نمی شود، بلکه برای خاطر خدا راه دور طی میکند. خواب به سواره هست، خواب پیاده هست، اگرچه راه دور طی کرده می آید، این رسول اکرم گفتن همچنان است که جهاد در راه خدا کرده باشد. حدیثی از ابو موسی اشعری روایت میکند که میگوید پیغمبر خدا گفتند ان اعظم الناس اجرا فی الصلاه ابعدهم الیها ممشیا فابعدهم. پیغمبر خدا چی گفته بود است؟ گفته است بدرستی این که بزرگترین ثواب در نماز کی هست؟ در همان نماز شخصی هست که از راه دور به مسجد می آید و قدم خیلی زائد در این راه صرف میکند. این پیغمبر خدا گفتند که بهترین نماز از روی ثواب نماز همون شخص است. من غدا او راح اعد الله له فی الجنة نزولا کلما غدا او راح. پیغمبر میگه هر کسی که سحر یا بیگاه
به مسجد می آید، یعنی 5 وقت نمازش در مسجد ادا می کند، رسول الله گفتند چی هست؟ اعد الله فی الجنة نزولا، گو خداوند در جنت یک دسترخوان آماده می سازد که پر از ضیافت است، منتظر همان شخصی هست که در یک روز 5 بار به جانب مسجد برای نماز ادای جماعت حاضر می شود. همان دسترخوان منتظر همون شخص است. انسان که از دنیا گذشت، در حال خداوند نزد همون دسترخوان جنت چیکارش میکند؟ حاضرش میکند. از روی آنه که حدیث پیغمبری خداست و از روی آن است که خدا خود وعده کرده است که همین دسترخوان منتظر همین هاست. از این خاطر هر جایی که اگر در ما و شما مسجدها باشد غنیمت بشماریم، نگیم سحر است، نگیم بیگاه است، نگیم که مثال یک معرکه دیگر در پیش باشد مثال مسجد یک جانب بگذاریم، بلکه کاری کنیم که در مسجد نمازهامون ادا کنیم. چقدر اگر ضرورتی در ما و شما پیدا نشود کاری کنیم که نماز با جماعت و قدم زدن به سوی مسجد ترک نکنیم. بخصوص آن گزیده صحرا، بخصوص آن دو گزیده صحرا، خاتم انبیا حبیب خدا، وقتی آخر که مان از پا باز گوشی او را رسید بانگی نماز، گفت بر مرتضی مرا بردار جانب مسجد جماعت آر. حضرت میگد وقتی آخری که دیگر پاهای مبارک کار نمیکرد، قوت نداشت، وقتی در خاندانش که خواب بود آواز اذان که به گوشش رسید، حضرت علی که در اونجا خدمتگار رسول اکرم بود گفت بر مرتضی مرا بردار جانب مسجد جماعت آر. مرتضی که به خادمی سر داشت مصطفی را به پشت خود برداشت. حضرت صوفی علیار میگه در کتاب مسلکش در باب جماعت میگه مادامی که حضرت علی که خدمتگار رسول اکرم بود، حضرت میگه در پشت مبارک خود بار کرد. در حدیث ها می آید که تا 3 بار رسول اکرم در پشت علی سوار می شد، مادامی که ضعیف شده بود طهارت می شکست، باز از سر طهارت می گرفت. 3 بار هم حالت در پشت حضرت علی میگد همین حالت رخ داد. بعد این چکار کرد؟ مرتضی که به خادمی سر داشت مصطفی را به پشت خود برداشت. پشت پای رسول معبودی از ضعیفی به عرض می سودی، با چنین مهنت و مشقت و درد به جماعت ادای طاعت کرد. بین حضرت به همین قدر مشقت، به همین قدر مشکلاتی که پاهای مبارک کار نمیکرد، اعضاها دیگر درست نبود، اعضاها دیگر در اختیار خودش نبود، بازم این چکار میکرد؟ نماز جماعت به اشتراک میکرد. برای خاطر قدم زیاد به مسجد، برای خاطر آیت کریمه که ما و شما را به سوی نماز جماعت دعوت میکنند. از این خاطر هر جا که باشیم اولا مسجد دوست بداریم. در دل ما و شما هیچ کس پیدا نکند که مسجد بسیار شید است، مسجد بسیار شید باز یگان چی میشود؟ مسجد بسیار شید نصیحت زیاد میشود، مسجد زیاد شید تربیت خوب میشود، از مسجد زیاد هیچ یگان دیگرگونی و یگان بدی پیدا نمیشود. حرمت المسجد که حرمت امی گفته است پیغمبر. همین مسجد گفته است حکم مادر دارد. چگونه که مادرتون احترام میکنین در گردنتون فرض واجب است احترامش، مسجد هم احترامش در گردنتون فرض واجب است. سوم عملی که جهاد در راه خداست این چی است؟ انتظار صلات بعد از صلات. یک نماز میخوانی تا نماز دیگر به طاقت میشه که تیزتر وقتی نماز بیاید، یا یک جمعه را میخوانی تا جمعه دیگر به طاقتانه صبر میکنی که تا که جمعه دیگر بیاید باز یک سخن گوش کنم، یا مثال نماز جماعت جمعه را ادا کنم. با همین مقصد اگر کدام انسانی این 3 عمل در دل داشته باشد، گفت رسول اکرم این است که او همان شخص جهاد در راه خدا کردگی هست. این بود یک مختصرا در باب 3 عملی که پیغمبر خدا به ما و شما یادآوری کردند. خوش به حال ما و شما اگر به این 3 عملی که پیغمبر خدا ما و شما را دلالت کردند چنگ بزنیم، انشاءالله آن ثواب‌هایی که از این حدیث ها بر شما گفتم البته شما صاحب میشین.
موعظه که در باب اثبات عذاب قبر بود تا جای رسیدیم که سوره طه را به شما من خوانده بودم و حتی تحلیلم کرده گذشته بودیم. میخواهم باز یک بار دیگه این سوره را بر شما یادآوری کنم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك آتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربي ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. صدق الله العظیم. این آیاتی که تلاوت کردیم اینا از سوره مبارکه طه هستند که خداوند در این آیات بر ما و شما خبر داده بود که مفسرای قرآن وقتی پرسیدند که رسول الله ابو هریره روایت میکند که آیا خداوند میگوید و من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، کسی که اگر از ذکر من از عبادت من پشت میگرداند، پروای قرآن من نمیکند، پروای حدیثای پیغمبر من نمیکند، برای این طریق انسان خداوند چی گفته بود است؟ معیشة ضنکا. پیغمبر خدا میگه بر صحابه ها گفته بود است آیا شما میدانید که معیشت ضنکا چیست؟ صحابه ها گفتن الله و رسول اعلم، خدا و پیغمبر او داناست، ما از کجا میدانیم که معیشت ضنکا چی هست؟ معیشت ضنکا ترجمه تحت لفظی چی می شود؟ زندگی تنگ. پیغمبر خدا گفتن عذاب الکافر فی قبره. این معیشت ضنکا، این زندگی تنگ، رسول الله گفت که خداوند مطلبش از این آیت این است که عذاب قبر هست برای انسانی که از دنیا به ایمان میگذرد. حتی حدیثی هم در باب این بر شما گفته گذاشتیم که رسول الله قسم خوردن والذی نفسی بیده، قسم بر آن ذاتی که جان پیغمبر شما در دست اوست، انه لیسلط علیهم 99 تنینا. رسول الله گفته بود قسم به خدا، قسم بر آن ذاتی که جان من در دست اوست، برای آدم کافر، برای آدم بی ایمان در قبر خداوند 99 تا تنین آماده میکند. اتدرون ما التنین؟ باز پیغمبر سوال کردند آیا اصحاب من تنین میدانین چی هست؟ صحابه باز گفتند تنین ما نمیدانیم پیغمبر، تنین چیست؟ رسول الله گفتند 99 مار است. تنین این مار را میگویند، گفت پیغمبر خدا که 99 مار در داخل قبر او جایگیر کرده می شود و هر یک مار، رسول الله گفتند، من دیگر متن حدیث به شما نمیخوانم، هر یک مار رسول اکرم گفت که همین 99 ماری که در داخل قبر شما هست، هر کدام او باز صاحب 9 سر هستند. از هر یک سر بر همون انسانی که در دنیا حق بندگی خدا را شناخته است، از هر یک سر بر او عذاب میکنند. اینم چی است؟ اینم دلالتی میکند که عذاب قبر حق است. همین جنونی خدا رحمت مغفرتش کند در یک نظم در آورده است همین آیات هایی که الحال با شما خواندم که خداوند گفته بود از هر کسی که از عبادت من پشت میگرداند برای او معیشت ضنکاست، یعنی برای عذاب قبر هست. وقتی که انسان میگه در دام همین آیت، انسان وقتی که روز قیامت سر از خاک میبردارد نگاه میکرد که چشمش نابیناست، چشمش کور است، و سوی خداوند ناله میکرد از خدایا من در دنیا چشم بینا داشتم. خداوند میگفت از بله تو چشم بینا داشتی، لیکن چشم تو چنان بینایی بود که قرآن تو ندیدی، تو بندگی خدا را ندیدی، تو مسجد ندیدی، تو یعنی عبادت خدا را که نکردی، امروز چشمهای تو باعث همون کور شده است. و همچنان بنده ای که اگر مثل تو سفر میکند و نزد من میآید، همچنان معامله بر او میکنم. همین مولوی جنون در نظمهای خود در آورده است زی ذکرم آن که رو تابد به دنیا، زی ذکرم آن که رو تابد به دنیا
با فردا حشر سازم زشت و اعما. ز زیر خاک خیزد دیدش کور، سیاه گشته دلش چون لیل بی نور. کند ناله همان بنده به مولا، که حکمت چیست چشمم کرده اعما. و دنیا داشتم دو چشم روشن، بکردی کورش ای دارنده ای من. بنده همتا یک شکایت یک ناله به سوی خدا می کرده است. خدا گوید ای مخلوق نادان، خدا گوید ای مخلوق نادان، به دنیا دادم نعمت فراوان. بدادم دست و پای و چشم بینا، دلی دانا زبانی ساز گویا. بفرمودم تو را بر ذکر گویی، ز دشمن اعتراض و دوست جویی. ز ذکر ما شدی تو روی گردان، به امر نفس و با فرمان شیطان. به دنیا کرده ای ما را فراموش، منم سازم تو را اینجا فراموش. این خداوند بر بنده می گفته است به دنیا کرده ای ما را فراموش. در دنیا ما را فراموش کردی. ما یک خدای مهربانی تو بودیم، تو همین قدر بزم بی بندگی تو بدبختی و رسوایی باز ما تو را صاحب خانه کردیم، ما تو را صاحب فرزند کردیم، دسترخوان تو را باز خالی نکردیم، شکم تو را در همه حالت سیر کردیم. تو همه این دیده که عبرت نگرفتی، ما را در دنیا که فراموش کردی، من هم سازم تو را اینجا فراموش. اینجا تو هم از من فراموش میشوی. مادامی که بنده از در فراموشی خدا که غلطید، حال خود چه بداند که چی میشود. فراموش کردن خدا معنای این را دارد که بنده از رحمت خدا دور میشود. غضب خدا بر بالای او بنده چیکار میکند؟ میبارد. وای به حال او بنده ای که در اون زمان این خطاب الهی به سوی او همچنان میرسد. عایشه رضی الله عنها دختر ابوبکر صدیق زن رسول اکرم میگوید سألت النبی عن عذاب قبر. پیغمبر خدا را بار پرسیدم که پیغمبر خدا آیا در قبر عذاب هست؟ قال نعم عذاب القبر حق. میگد جناب رسول الله به جانب من گشت گفت عایشه عذاب قبر حق است، در قبر عذاب هست. عایشه در دوام این حدیث میگوید فما رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد از ذلك صلى صلاة الا تعوذ بالله من عذاب قبر. پیغمبر خدا میگوید، حضرت عایشه میگوید که دائما پیغمبر خدا را بعد آنی که از عذاب قبر پرسیدم، دائم که میدیدم نماز که انجام میداد، نماز که بود میکرد، دستاش میبرداشت به سوی خدا و میگفت اللهم انی نعوذ بک من عذاب قبر. خدایا از عذاب قبر به سوی تو پناه طلب بکنم. میگه دائما دعای پیغمبر بعد نمازش همین بود. این حدیث هم چی است؟ دلالت بر این میکند که عذاب قبر حق است. ابو هریره رو نظر میکنیم، حضرت چی گفتن؟ گفتن شنیدم از پیغمبر خدا که میگفت اذا فرغ احدكم من تشهد الاخر فلیتعوذ بالله من اربعه. ابو هریره میگوید پیغمبر خدا بر ما گفت هر وقتایی که نماز که انجام دادین، التحیات آخر نماز که خواندین، یعنی مقصد که نماز تمام کردین، از 4 چیز به سوی خدای خود پناه طلب کنید: من عذاب جهنم و من عذاب القبر و من فتنة المحیاء والممات و من فتنة المسیح الدجال. پیغمبر گفت این 4 چیز کدام است؟ یکم از عذاب دوزخ به سوی خدا پناه طلب کنید، دوم از عذاب قبر به سوی خدا پناه طلب کنید، سوم از فتنه هایی که در دنیا هست از اینها پناه طلب کنید، چهارم از فتنه که دجال میبراید که نشانه آخری زمان است، از فتنه های دجال هم به سوی خدا پناه طلب کنید. این حدیث هم دلالت بر چی میکند؟ بر این میکند که عذاب قبر حق است. نظر میکنیم به عقایدهایی که ما و شما امروز میخوانیم. عقاید تحاویه در دنیا مشهور است، تمام یونیورسیته های دنیا اسلام این عقیده تحاویه را میخوانند. ما و شما میخوانیم عقاید نصفی، میخوانیم فقه اکبر که کتاب ابو حنیفه است، میخوانیم مولا جلال متنشه و شرحشه. حضرت ها همه اتفاق به یک چی هستند. چی میگن؟ سوال و منکر و نکیر حق
کائن فی قبر. تمام یک قاید چی میگن؟ سوال منکر و نکیر در قبر آمدنی هست و این البته رخ دادنی هست و حق است. و اعادت روح الى جسده اجمعین ولی بعض عصات المؤمنین حق. بن عقاید چی میگد؟ میگد جقیدن قبر، تنگ شدن قبر برای تمام کافر، کسی که کافر است. کافر کسی را میگن که این کار خدا میکند، این کار قرآن خدا میکند. برای تمام کافر عذاب قبر، جقیدن قبر و لبعض عصات المؤمنین، بعض مؤمن هایی که از دنیا گناهکار میگذرند اینها را قبر میجقد و عذاب میدهد. اینم حق است گفتن. از اینها، از این حدیث ها و آیات ها و از این عقاید هایی که متنهاش به شما خواندم انشاءالله باوری کامل است که ما در عذاب قبر دیگر شک شبهه نداریم. عذاب قبر حق است. عن عائشه قالت قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ان للقبر زغدة. عایشه صدیقه میگوید پیغمبر خدا گفتند با درستی این که قبر انسان را میجقد، از برای قبر جقیش است و تنگ شدن بر بنده مؤمن است. لو نجا احد منه لنجا سعد ابن معاذ رضی الله عنه. رسول اکرم در دوام چی گفته بود است؟ اگر از جقیدن قبر، اگر از عذاب قبر یک آدم نجات میافت، هر آینه سعد ابن معاذ نجات میافت که همین سعد ابن معاذ هم در جقیش قبر مبتلا شد. سعد ابن معاذ اولا من به شما شناس کنم که سعد کی بود. سعد ابن معاذ صحابه کرام پیغمبری خدا بود. وقتی که همین سعد از دنیا گذشت، ببین قبر چگونه آدم جقیدگی است. از خودمان ما و شما خلاصه ببراریم که ما و شما حالمان چی میشیده باشد. وقتی که سعد از دنیا گذشت، حضرت جابر میگوید خرجنا مع رسول الله صلی الله علیه و سلم الى سعد ابن معاذ. وقتی که سعد از دنیا گذشت، پیغمبر خدا را خبر دادند که سعد از دنیا گذشت. جابر میگوید من همراه پیغمبر خدا به خانه سعد برای آماده کردن او برای جنازه و دفن کردن او رهسپار شدیم. وقتی که میگه داخل خانه او شدیم و بر او تعزیه بیان کردیم. وقتی که رسول اکرم سعد را میگه به گوریستان آوردن و رسول اکرم خود سعد ابن معاذ در قبر گذاشت، میگه جابر سبح رسول الله صلی الله علیه و سلم فسبحنا طویلا ثم کبر فکبرنا. حضرت جابر میگوید وقتی که رسول اکرم در قبر گذاشت سعد ابن معاذ و به طرف میگه سعد نگاه کرد و تسبیح گفتن سر کرد، یعنی سبحان الله سبحان الله الحمدلله. میگه رسول اکرم چنان طویل کرد، یعنی چنان دراز گفت که ما هم از پای پیغمبر خدا تسبیح ها را میگفتیم. ثم کبر، بعد از این میگه تسبیح ها را باز گذاشت و با تکبیر گفتن میگه سر کرد. الله اکبر الله اکبر. میگه رسول اکرم جل جلاله با آواز بلند میگفت، ما هم از پسش میگه گفتیم. وقیل یا رسول الله لما سبحت ثم کبرت. حضرت جابر میگوید گفتیم پیغمبر خدا چرا اول تسبیح گفتی بعد باز تکبیر گفتی؟ رسول الله میگه به جانب ما گشت در حالتی که چشمهای ایشان میگه پر از آب بود. گفت قبر این بنده صالح یعنی سعد ابن معاذ جقید. این تسبیح و این تکبیری که من گفتم باعث این بود که حتی فرج الله عنه، تا وقتی که قبر سعد سر نداد من از تسبیح و تکبیر باز نایستادم. ببین این سعد کی هست؟ سعد
رسول الله گفت که وقتی که از دنیا گذشت تمام دروازه های آسمان گشاده شد. در جنازه سعد رسول اکرم حدیث صحیح مبارکش است 70,000 پیغمبر 70,000 ملائک از آسمان در جنازه سعد اشتراک کردند. ببین 70,000 ملائک که در عذاب قبر در کتاب مشکات در حدیث های صحیح پیغمبر میگذارد این حدیث وارد شده است. رسول الله گفت که حتی عرش الهی میگه در جنبش در آمد وقتی که سعد از دنیا گذشت. روز میگه حضرت برا ابن عازب میگه اهدیت للنبی صلی الله علیه و سلم حلت و حریر. یک روز میگه بر پیغمبر خدا یک لباس ابریشمی دادن. یعنی لباس ابریشم خیلی نرم است، خیلی ملایم است. در اون زمان ها صحابه ها و پیغمبر خدا لباس ملایم کم میدیدن. لباس ملایم میگه هدیه‌اش کردن. تمام صحابه ها می آمدن لباس ملایم به دستشون می قپیدن. در تعجب ماندن که این چگونه لباس ملایمی خوب است. رسول الله میگه به جانب اونها گشت گفت قسم بر آن ذاتی که جان همین پیغمبر شما در دست اوست، یک روی مالچه سعد ابن معاذ در جنت بهتر است از این ابریشمی که بر من هدیه کردن. یک روی مالچه سعد بهتر است از دنیا و آنچه که در دنیا است. همین سعد ابن معاذ با همین قدر فضیلت در جقیش قبر چیکار کرد؟ دچار شد. علی قاری در شرح همین حدیث چی میگه؟ میگه برای چی این قدر بنده صالح که باشد چرا قبر حضرت سعد جقید؟ میگوید حضرت شتربان بودن، شتری بسیار داشت. وقتی که میگه در میدرآمد همون پیش شترهاش میگه پیشاب که میکرد پیشاب شتر در بدن سعد میپرید، لکن سعد بر من اهمیت نمیداد. برای یک پیشاب شتر که در بدن سعد میپرید شاید که سعد را حس نمیکرد یا شاید که اهمیت نداد، از حساب همین چکار کرد؟ قبر حضرت سعد جقید. پیغمبر خدا گفت استنزهوا عن البول فإن عامة عذاب القبر منه. ای امتان من از چکیدن باول در لباسهاتان پرهیز کنید، زیرا که اکثر عذاب قبر از چکیدن باول در لباسهای شماست. ببین از این خاطر ما و شما این عادت ما و شما نیست. آدم مسلمان، آدم مؤمن وقتی که پیشاب میکند خودش را حتمی قاق میکند و بعد او استنجا میکند تا که به این عذاب چکار نکند؟ دچار نشود. این افعال مردم همون مشرک و همون آدمای بی توفیق بود که پیشاب میکردن، همون زمان باز در ازاشان جا میکردن رفتن میگرفتن، دیگر پیشابی او میریزد نمیریزد بر او اهمیت نمیداد. امروز ما و شما این عادتی همون دولت های غرب در ما و شما تاثیر نکند که ما و شما عذاب داریم در پیش، ما و شما در پیش قبر داریم. از این عذاب کاش که ما و شما خلاص شید. پیغمبر خدا میگوید اذا قبر المیت اتاه ملکان اسودان ازرقان و یقال لأحدهما المنکر والآخر النکیر. پیغمبر خدا گفته است هر وقتایی که بنده مؤمن در قبر جا میکنن، یعنی در داخل قبر برده ما و شما را میگذارند، دو ملائکه نزد ما و شما داخل میشده است. وقتی که ما و شما را در قبر گذاشتن و تبارک است یاسین هست که در حق ما و شما میخوانند، رسول الله گفت وقتی که همین رفیقان شما یا نزدیکان شما پشت میگردانند به سوی قبر آنها و از نزد قبر دور میشوند، در حال منکر و نکیر در آن قبر حاضر میشوند. رسول الله آنها را صفت کرد که چگونه هستند. آنها گفتند اسودان سیاه هستند. در شرح عقاید میگوید مویهای دراز دارند که با قد کشال هستند. حتی میگه چنان
با یک دهشت و وحشت بر اون قبر حاضر می شوند، مثل که یک آواز و صدای ناخوش بر گوش همون انسانی که در قبر هست می رسد. اسودان سیاه هستند، ازرقان چشمهای سبز دارند. پیغمبر گفت که نام یکی از آنها منکر است و نام دیگری او نکیر است. اینها باعث چی می آیند؟ آنها پیغمبر خدا وقتی که میگه می آید این جانی که در دنیا با یک خیلی مشقت و با خیلی دشواری از بدن جدا شده بود، همون جان باز دوباره در اون جسد می دراید و اون جسد این منکر و نکیر میشینانند فیقولان له من ربک و من نبیک و ما دینک. وقتی که جان در وجود همون انسان می درآمده است و او به منزله که ما نشستگی هستیم میشیند رو پروی منکر و نکیر، کیفیت این خدا خودش میداند چگونه میشیند، چگونه سوال میکنند. این عقل ما و شما و علم ما و شما به این نمیرسد. از او پرسان میکرده است خدای تو کیست؟ تو در کدام دین هستی و پیغمبری تو کی هست؟ این سه سوال از بنده مؤمن پرسان کرده می شده است. اگر این انسانی باشد در دنیا که چگونه یکی از سوره ابراهیم به شما یک آیه خوانده بودم برای اثبات قبر که یثبت الله الذین آمنوا بقول ثابت فی الحیات الدنیا و فی الاخره. خداوند چی میگوید؟ میگوید وقتی که اگر همین بنده در اصل بنده بود، بنده خدا ترس بود، به آسانی در اونجا جواب منکر و نکیر میگوید خدای من همان خدای هست که یک و یگانه هست، پیغمبری من محمد بچه عبدالله هست و دین من دین اسلام است. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. این اگر بنده صالح در دنیا باشد مثل شما و بنده هایی که برای نماز جمعه حرکت کننده هستین، برای احترام قرآن دارین، برای که اسلام دوست می دارین، اگر مثل شما باشد گفتیر خداوند در قرآنش که با آسانی این جواب بر منکر و نکیر شما البته می سپارید. در وقتی که شما جواب که گفتین، پیغمبر خدا چی گفتن؟ یفسح له 70 ذراعا فی 70 و ینور له فیه. وقتی که تو جواب که گفتی منکر و نکیر چکار میکنن؟ 70 در 70 ذراع گفت پیغمبر خدا قبر تو کشاد میشود و قبر تو او تاریکی که در او داخل بود از دنیا دیده روشن‌تر میشود. وقتی که این جواب از زبان ما و شما اگر بیرون شود، در دوام وقتی که قبر کشاد شد و قبر ما و شما روشن شد، این منکر و نکیر چی میگفت است؟ نوم، خواب کن. آدم که سراسیمه است، آدم که یعنی جاهل است، بی علم هست، چی میگد؟ میگوید اجازت نیست که من به سوی خانم برم فاخبروهم، تا که همون اولاد من خبر بتم که خداوند برای من قبر مرا کشاد کرد، قبر مرا روشن کرد، آیا اجازت نمیتین که بر خانه بر بگردم؟ اینا میگد به سوی منکر و نکیر میگفت است. منکر و نکیر چی میگفت است؟ نوم کنومت العروس، خواب کن مثل خواب عروس. خیلی که عروس خواب میکند باز امرش میکنن خواب کن. الذي لا يوقظه الا احب اهلی حتی یبعثه الله من مسجعه ذلك. پیغمبر گفت میگویند که خواب کن مثل خواب عروس. خواب عروس پیغمبر گفت چگونه است؟ خواب هست که نزدیکترین آدم سحر او عروسه بیدار میکند، یا مادرش یا اپای او یا یگان آدم دوستی نزدیکترینی که دارد، عروسه که مثال برای جاگه او را رفته و بیدار کردن او نزدیک میشود. منکر و نکیر میگفته است رو خواب کن تا که ترا دوست داشته ترین تو خدای توست، روز قیامت تا بیدار کردن ترا تو خواب بکن. این بلاس
یک جواب منکر و نکیر نسبت بنده صالح. و این کان منافقا، اگر آدمی بینماز بود، آدمی از خدا بیزار بود، از قرآن گریزان بود، آدمی منافق بود، وقتی که داخل میشن بر او میپرسنش خدای تو کیست، پیغمبری تو کیست و دینی تو چیست، این منافق چی میگفت است؟ لا ادری، ها ها میگد، ها میگفت است لا ادری، نمیدانم. منکر و نکیر میگفت است ما میدانستیم که تو نمیدانی، ما میفهمیدیم که تو در جواب ما جواب گفته نمیتونی. در اینجا امر میکرده است بر زمین منکر و نکیر که التئیمی، یعنی بر این منافق ای قبر تنگ شو، امرش میکنن قبر بر این منافق تنگ میشود، حتی تا وقتی که خدا تا روز قیامت این بنده منافق چه چکار میکند؟ در عذاب قبرش گرفتار میکند. فقط عذاب قبر هست، فقط آن سوزش و گدازهایی که در جهنم است بر این بنده در قبر رسیدن میگیرد. باز تا روز قیامت وقتی قیامت قائم شد باز مورد سوال قرار میگیرد، باز موافق آن عملها و آن عمر بیفایده‌ای که در دنیا گذشت باز عذابهاش دوچند کرده میشد. حضرت عثمان که رسول اکرم بشارتی به جنتش داده بود، گفته بود عثمان تو جنتی هستی، ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم. عثمان بعد آنی که عسکرهای پیغمبر خدا را از تمام لوازماتهای جنگی آماده کرده بود، خیر احسان به پیغمبر کرده بود، چنان یک مبلغ کلان صرف کرده بود، رسول اکرم گشته گفت عثمان اگر از همین روز اعتبارا دیگر تو هیچ کاری خیرم که نکنی تو وارد جنت هستی. همین عثمان اذا وقف علی قبر یبکی، میگه وقتی که نزد قبر می آمد گریه میکرد، قبر که نگاه میکرد گریان میشد. مردم میگفتش تذکر الجنه و النار ولا تبکی و تبکی من هذا، تو جنت میدانی، دوزخ میدانی، قیامت میدانی، همه اینها را یادآوری میکنی گریه نمیکنی، لکن همین قبر میبینی و تو با گریه میدروی. حضرت عثمان چی گفتن؟ حضرت عثمان گفتن سمعت عن رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول، از پیغمبر خدا شنیده بودم که حضرت میگفتن القبر اول منزل من منازل الاخره و اول و آخر منزل من منازل دنیا. میگه پیغمبر خدا بر من گفته بود که این قبر اولین منزل، اولین مکان، اولین خانه از خانه آخرت است و آخران خانه از خانه دنیا هست. فمن نجا منه فما بعده ایسر و من لم ینجو منه فما بعده اشد. رسول اکرم چی گفته بود است؟ گفت است کسی که اگر از همین عذاب قبر نجات بیابد، در همین عذاب قبر دوچار نشود، بعدش یعنی روز قیامت دیگر برای او آسان است. لکن اگر از همین عذاب قبر خالی نشد، عذاب قبر در دوچار کی شد، فما بعده اشد، باز بعدترش یعنی روز قیامت باز مشکلتر و وزنیتر است. حضرت گفتن که از این خاطر من گریه میکنم، زیرا که نمیدانم که آیا اولی که من داخل قبر میشم من نجات میافته باشم یا نه. از این خاطر یک وحشت قبر داشتن. رسول اکرم گفتن و ما رأیت منظرا قط والقبر افزع منه، هیچ منظره، هیچ مکان در نظر من دهشت آور و دشوارتر از قبر دیده نبود. یعنی قبر یک موضعی بود، پیغمبر خدا گفت که خیلی موضعی یک دهشتناک، یک وحشتناک در این قبر موجود است. حضرت جامع خدا رحمت کند از این خاطر باشد که می گفت همنشینان تو در زیر لحد خاک شدند، همنشینان تو در زیر لحد خاک شدند، چشم عبرت بکشا خواجه اگر انسانی. به سر قبر یکی رفتم و گفتم چونی. حضرت جامع میگه رفتم در سر قبر یک برادر پرسیدمش که احوال چی است. به سر قبر یکی رفتم و گفتم چونی. گفت احوال چی پرسی که بیایی دانی. احوال مرا چی میپرسی؟ گفت هر وقتایی که خانه داخل شو
میفهمی که در این خانه چی گپ است. جامعه واقف دم باش، عزیزان رفتن، ترک دنیا بکن آخر که تو هم مهمانی. حضرت گفتن که البته جامعه به خود بیا، این دنیا را، این زیبایی دنیا را، این فتنه های دنیا را یک جا بگذار، فکر آخرت زیاد بکن، زیرا که تو هم آینده در این خانه چی هستی؟ مهمان هستی. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه میگوید من دخل قبر بلا زادین، من دخل قبر بلا زادین فکأنما رکب البحر بلا سفینه. کسی که در خانه قبر داخل می شود در صورتی که هیچ توشه ندارد، هیچ بندگی خدا در او جمع نشده است، مثل که در یک داخل بحر در آمده است در حالتی که کشتی سواره ندارد. یعنی در یک بحر شما میدرایین، در صورتی که چیزی سواره نداشته باشین شما البته در بحر عذاب میکشین و غرق میشین. وقتی شما خانه قبر میدرایین حس کنید که این خانه قبر خانه رفیقتان نیست، این خانه قبر خانه پدرت نیست، خانه مادرت نیست و اونجا یگان جای استراحتگاه نیست. استراحتگاه می شود در صورتی که اگر شما در دنیا به قدر قرآن و به قدر بندگی خدا برسید. و الا این خانه برای ما و شما خیلی خانه وحشتناک و خیلی خانه دهشتناک مبدل می گردد. رود مؤمن از این دنیای پرشور، رود مؤمن از این دنیای پرشور، به طاعتها به خلوتخانه گور، به او قرآن به هم آنجا در آید، به تاک جانبی سر می براید. در آید طاعت و صوم و صلاتش، همه خیر و سخا حج و زکاتش. بین وقتی که اگر بنده مؤمن میگه داخل قبر می شود، تمام آن خیر و سخاوتی که داشت، تمام اون نماز عبادت هایی که داشت، همه اونها چیکار میکنن؟ با همراهی او در داخل قبر میدرایند. حتی از بالای سر او ایستاده برای یاردم همون بنده حاضر میشوند. شود همراه او از جانب راست، دلاسا میکند او را به هر خواست. سوالهای کرامن کاتبین را، دهد آنجا جوابی با یقین را. البته این خیر احسانش، این نمازهاش، این عبادتهاش، اینها چی میشوند؟ از جانب راست بنده حاضر میشوند و سوالهای منکر و نکیر یکایک جواب میگویند. در دوام چی گفت؟ بکن جهد ای پسر در حاصل نور، که تا گردد منور خانه گور. مولوی ما و شما را نصیحت میکرد که فرزند من اگر بخواهی که قبرت هم منور شود، قبرت هم روشن شود، کاری کن که در دنیا برای خود چراغ، برای خود یک روشنی برای داخل قبرت تیار بکن. این البته چی هست؟ این روشنی ها باز میگم همین بندگیه که ما و شما در دنیا میکنیم. وقتی که بنده مؤمن در قبر گذاشته می شود، همین جان به سوی همین بنده که 50 سال 60 سال با همراهی این جان بود همراه می شده است. خدا رحمت کند صوفی الله را، همین در نظم در آورده است. میخوام همین با همین نظم انشاءالله این موعظه را خاتمه میتیم. مرده را برند سوی گور، مرده را برند سوی گور، جان مسکین نظر کند از دور. وقتی که مرده در داخل قبر هست میگد جان او باشد از بالای قبر به سوی همون جسد نگاه میکرده است. مرده را برند سوی گور، جان مسکین نظر کند از دور. می نگوید به نفس ای بدکش، هم به من ساختی و هم بر خویش. عاقبت حال این چونین بوده، چون نکردی عمل بفرموده. این که میخستی و میخفتی، زن و فرزند و مال میگفتی. بی وفا بوده است مال و جفت، نزد مولای خود چی خواهی گفت. این جان از بدن دیده باز لرزانتر است، ترسانتر است. به سوی همین